تو ازم چی میخوای؟ قول میدم، قسم میخورم، هر چی بگی قسم میخورم انجامش بدم. میخوای ازتون دور بمونم؟ خب دور میمونم عزیزم، فقط یه قولی بهم بده که مواظب خودتون باشی. باید خوشحال نگهش داری. نه من نمیتونم این کارو بکنم. من چطور میتونم خوشحال نگهش دارم حمزه؟ بدون تو نمیتونم این کارو انجام بدم. نمیتونم این کارو بکنم. وقتی ازم بپرسه که بابای من کجاست، پس من چی بهش بگم؟ چه جوابی بدم؟ بودن یه پدر کنار دخترش تضمین خوشحالی دخترشه. حال محبتی که تو به این بچه داری خیلی مهمه. من چطور میتونم اینو ازت جدا کنم؟ کی اینو بهت گفته حاله؟ ما دوتایی با هم بزرگش میکنیم. دخترمونو با ناز و نعمت و نزاکت زیاد بزرگش میکنیم. باید بریم خونه. من میخوام بیام خونه. میخوام یه کنار تو زندگی کنم. عزیزم तकदीर जब से तुझसे जुड़ी है, जामे मोहब्बत ज़हे आशिकी है. به من گوش کن. حالا این وسط چی کارم؟ اول گوش کن چی میگم. نفیس گفته بود تا وقتی زنداد و شهناز دنبال حاله نیاد اون حاله رو اینجا نمیفرسته. خب من که دنبال اون نمیرم، حتی بمیرم هم این کارو نمیکنم. پس این یعنی اون به این خونه بر نمیگرده و به اینجا ربطی نداره و اون دیگه نمیتونه به این خونه برگرده. سلام علیکم. سلام علیکم. تو اینجا اومدی چی کار کنی؟ رسول منو ول کن. این نمیتونه وارد خونه من بشه. از اینجا برو بیرون یا هم توی تقدیرت اینه که من با لگد پرتت کنم. این همسرمه و اینم دخترمه مامان. خونه من نیان پس باید کجا برم؟ من اینو با لگد از خونه پرتش میکنم. رسول منو ول کن. شهناز ساکت شو. بهتره بی سر صدا همینجا وایسی. حاله تو برو توی اتاق دختر. رسول تو داری چی کار میکنی؟ تو فقط ساکت شو. دارم میگم برو توی اتاقت. این نمیتونه زن حمزه باشه. این دختر خوبی. شما به وقاص چی گفتید؟ که من میخوام ازش جدا بشم؟ که دیگه نمیخوام با اون زندگی کنم؟ چی؟ کی از جدایی حرف زد؟ مامان گفته. بهش گفته که من نمیخوام باش بمونم و میخوام طلاق بگیرم. من نمیدونم دیگه چیا بهش گفته. این داره تلاش میکنه که بین ما دوتا سوء تفاهم به وجود بیاره. رومی چرت و پرت نگو. برو توی اتاقت. ساکت. رومی چی؟ من حالا نیستم که شما بهش هر تهمتی بزنید و همه هم حرف شما رو باور کنن. تو از چه تهمتی داری حرف میزنی رومی؟ چیزی نیست حمزه. این داره مزخرف میگه. حالا هیچ وقت با حشمت الله حرف نمیزد. من باش حرف میزدم به عنوان سمین. مامان برای نجات دادن من تقصیرها رو گردن حاله انداخت.
عوضی جلوی مردم به هم سیلی زدی یا رفتی؟ 2 نفر رو به جونم انداختی یا فرار کردی. اگه بیش همسایه‌ات آبروتو نبردم اون وقت اسممو عوض میکنم. بیا اینجا، بیا اینجا، ولش کن. بیا اینجا ببینم، بیا اینجا. ای تو ولش کن، داری چی کار میکنی؟ ولش کن، برو اون بر، ولش کن. تو اینجا چی میخوای؟ کدومتون این کارو کرده؟ کی کرده؟ این عوضی همه چی از گوره این در به در شده بلند میشه. دختره بیشور همش کار این در به در شده. مامان چیکار میکنی؟ همش زیر سر این دختره. ولش کنید، ولش کنید، لطفا ولش کنید. من مطمئنم که همه این اتفاق تقصیر این دختره. یکی به من بگه اینجا چه خبره؟ نکردم هیچ کاری. من که به اون حتی جواب سلامم ندادم. خدا وقتی عدالت رو برقرار کنه پس سنگم به حرف میاد. کسی فکرشو میکرد که رومی به جرمش اعتراف کنه؟ منو ببخش حاله. من با تو کار خوبی نکردم. تو اگه جای من بودی چی کار میکردی؟ ولی من تو رو میبخشم. من پدرت میخوام که مادر شما هارم طلاق بدم بره. داداش رسول، من رسول احمد باهوش و حواس کن. داداش رسول، نه خیر، برو کن. نه خیر داداش رسول، نه خیر. حمزه هیچ کی دخالت نکنه. تو حواست به بچه ها این باشه، مسئله باشه؟ بین برو من حواست و به این بچه ها زنه. باشه. این 1 نه 2 نه بلکه 3 زندگی رو خراب کرده. قسم میخورم که شهناز دلم میخواد تو رو زنده نه نذارم. داداش رسول نه. برو گم شو زندگی. ولش کن، خواهش میکنم لطفا. دستتو بکش جلی. چقدر این نازه. کاملا به تو رفته. کاش تقدیرش مثل من نباشه. تقدیر تو خیلی خوب بود حاله. فقط آدمای خوبی کنارت نبودن. اصلا تو میتونی منو ببخشی حاله؟ هر بدی که آبجی شهناز بهت کرده تو توی اون بدی ها منم راستش کم و بیش شریکم. امه راست میگفت هی دنبال شهناز نرو. من هیچ وقت با تو مشکل نداشتم، فقط همیشه در کنار آبجی شهناز بودم و نمیدونم چقدر در حقت بی‌انصافی کردم. نه اینطوری نگی لطفاً. راستشو بخوای حاله، همه این خانواده در حقت گناه کردن. بهت بدهکارن. نه سمین، اصلا اینطوری نیست. چرا همینطوریه حاله؟ تو میدونی من هیچ وقت ازت متنفر نبودم. آره، فقط یه شرایطی پیش اومد که فکر کردم حمزه رو از من دزدیدی. اما قلبم نسبت به تو کاملا پاکه و باور کن من از روی تأخیر وسایلمو بهت نمیدادم. فقط دلم برات میسوخت. فقط همین. لازم نیست توضیح بدی سمین. من تو سن کم یاد گرفتم رفتار آدم رو بفهمم.
من میدونستم که سمین جلیل هیچ وقت نمیتونه از کسی متنفر باشه. از تو که به هیچ وجه. حمزه بیا پسرم اینجا ببین که مامانت صبونه یه مورد علاقت رو درست کرده. ما صبحونه خوردیم بابا، ممنونه. این چیه؟ ویزای کاری از استرالیا است. ویزای کاری؟ راستش برای کار درخواست داده بودم، اونا هم جواب دادن. برام ویزا فرستادن. فکر نمی کردم قبول کنن. واقعا؟ خب توی استرالیا کار پیدا کردم بابا. اولش قصد نداشتم برم، اما الان هفته بعد تصمیم دارم برم. تو داری حرف از استرالیا رفتن میزنی؟ بله، من و همسر و دخترم میخوایم بریم، با هم میریم استرالیا. مزاحم صبحونه خوردنتون نمیشم، بریم. حاله این وقتی خوابه خیلی شبیهته نه؟ نه؟ درست مثل تو مظلوم میشه. من میدونم که تو خیلی ازم متنفری حاله. با این حال بازم ازت معذرت میخوام. نه زنمو، من هیچ وقت ازتون متنفر نبودم. منم هیچ وقت ازت متنفر نبودم حاله. اما راستش همیشه در تلاش یه جایی برای خالی شدن بودم. مثلا یه دیواری که بتونم سرمو بهش بکوبم. دیدی بوکسورا یه کیسه بوکس دارن و باهاش کار میکنن؟ همش به کیسه ضربه میزنن و همه ی عصبانیتشون رو خالی میکنن.